مسابقه‌ای که تا دقیقه 90 همه چیز داشت، فقط یه سکانس پایانی ماندگار کم داشت. پس قهرمان زخمی با یه چرخش پا با یه ضربه یه دنیا تفاوت ایجاد کرد. فقط 33 ثانیه فرصت بود و از ضد جنوب شرقی برنابئو تا دروازه رئال 100 متری فاصله بود. عقربه‌های ساعت به تندی حرکت می‌کرد. پشت سر مسی کارواخال روی زمین افتاد و مارسلو نشسته بود. باورشون نمیشد چطور کارشون به اینجا رسید. خب اینطور به اینجا رسیدن. رئال مادرید بعد از یه صحنه مشکوک به پنالتی در دقایق ابتدایی دقیقه 28 توسط کاسمیرو گل اول زد. مارسلو taking second stage. It's Ramos hits the post. Scrambled over the line. It's an unlikely hero. Casemiro. 5 دقیقه بعد مسی با سرعتی خارق‌العاده دفاع رئال رو غافلگیر کرد. 20 دقیقه مونده به پایان بازی، شوت محکم پای چپ راکیتیچ به طول دروازه نواس رسید. Teases Real Madrid. Tries to find the gap. Rakitic. Oh, what a goal. Stunning goal. Patience pays off. چند دقیقه بعد راموس با این تکل خشن اخراج شد و نگرانی تمام سانتیاگو برنابئو رو فرا گرفت. دقیقه 85 اما خامس تعویضی گل دوم تیمش زد. Hits with hope. Brilliant run. Tremendous goal. It is James Rodriguez who does write his name in the history books. به نظر میرسید خود بارسلونا هم به نتیجه 2-2 تن داده. بعد اینکه نتیجه 2-2 شد واقعا سطح بازیمون شدیداً افت کرد. بعد گل خامس امیدوار بودیم گل سوم رو هم بزنیم. نمونه بارز تلاش رئال برای پیروزی در لحظات آخر این صحنه است که میخوان خیلی سریع بازی رو شروع کنن. اگه اینجا کنترل شده عمل میکردن شاید بازی با همون نتیجه 2-2 تموم میشد. اما نشد. سرخی روبرتو دوید. رئالیا احتمالاً خطاب به مارسلو میگفتن لعنتی پاشو بزن. اگه میزد کارت زردی میگرفت و بازی با همون نتیجه 2-2 تموم میشد. اما نشد. مارسلو بعد از بازی اعتراف کرد که باید این کارو میکرد. فکر رئالیا پر بود از این اما و اگرها. دوشنبه مارکا نوشت مسی لبخند آخر رو زد. اما خودمونی مسی اصلا لبخند نمیزد. بدون حرکت، بدون احساس خاصی ایستاده بود. ال اسپورتیو راجع به این حرکتش نوشت داره میگه اسمم یادتون باشه. اما اصلا مگه میشه اسم او رو فراموش کرد؟ در این تصویر چیزی فراتر از نگه داشتن پیرن و شوخی‌های فضای مجازی وجود داره. مقابل بزرگترین دشمن کاتالونیا ایستاده و با دهانی بسته حرف میزنه. در لحظه‌ای دست راستش بالا میره و بعد چند لحظه پیراهنش در هوا حرکت میکنه. مثل یه پرچم که به اون باد میخوره. صحنه‌ای که فولکلور بارسلونا شد. از همون ابتدای بازی میشد حس کرد که بالاخره ضربه‌شو میزنه. وقتی مارسلو با آرنج باعث خونریزی دهانش شد، افتاد، بلند شد و با همون گاز استریل درون دهنش گل اول رو زد. Hasn't scored in 6 Clásicos, but he's back to haunt Real Madrid. اونقدر کاسمیرو رو آزار داد تا سرانجام زیدان از ترس گرفتن کارت زرد دوم هافک تیمش رو تعویض کرد. باعث اخراج شدن راموس هم شد. هر کاری که دلش خواست کرد و برای 650 میلیون بیننده تخمین زده شده بازی سرنوشت لیگو زنده نگه داشت. پیروزی یا مساوی برای رئال مادرید عملاً به معنای اولین قهرمانی اونا در لیگ در 5 سال اخیر بود. زیدان میگفت هنوز همه چیز به خود رئال بستگی داره. راست هم میگفت. از 6 بازی آینده با 5 برد و 1 مساوی هم قهرمان لیگ میشن.
اما حالا همه چیز نزدیکتر و فشرده تر شده. معمولا این رئالیان که دقیقه 90 به بعد گل میزنن، اما ما هم دوست داریم این مدلی دیر گل بزنیم و ببریم. ال کلاسیکو یکشنبه پر بود از شخصیت‌ها و ماجراهای فرعی اما مهم. تقابل پیکه و راموس اپیزود انام. راموس وقتی اخراج میشد دست زد و به روی سکوها اشاره میکرد. احتمالاً اشارش به پیکه بود که چند وقت پیش در اعتراض به داوری علیه بارسا به مدیران فوتبال اسپانیا روی سکوها اشاره کرده بود. انگار به پیکه میگفت چقدر حرف میزنی؟ بفرما، اینم حمایت دوستان از شما. حضور کوتاه همراه با مصونیت بیل و نمایش جذاب آسنسیو که به جای اومد، دوباره بحث بازی دادن به بیل به خاطر فشار فلورنتینو پرز رو داغ کرد. نوبات ترشگن که هر کدوم چندین شوت از 38 شوت بازی رو مهار کردن با واکنش‌های فوق‌العاده. رونالدو که بود اما کم بود. امتیتی که محکم بود. سرخی روبرتو که بازم در لحظات پایانی منجی شد. آندره گومز که کیسه بوکس انتقاد همه بود، پاس حیاتی قبل گل سوم خراب نکرد. و بالاتر از همه اینا، لیونل مسی که 500مین گل خودش برای بارسلونا را زد. از همه جا تو سانتیاگو برنابئو. Leo Messi is Leo Messi. I mean, what else can we say about the man? I still do not understand why people doubt this man. Who? I don't know, but they have to stop. I mean, the guy is unbelievable. از این 500 تا 402 تا رو با پای چپ زده، 74 تا با پای راست، 22 تا با سر، یکی با دست و یکی هم با سینه. از این 500 تا 24 تا رو در ال کلاسیکو زده، بیش از هر کس دیگه ای، حتی دی استفانو. در روز سنت جورج که برای کاتالانیا روز جشن گرفتنه و به هم گل روز و کتاب هدیه میدن، مسی از دشمنشون سر برید و تیمشو به صدر فرستاد. پیکه نوشت روز سنت جورج مبارک، یه شاخ گل، یه پیرن، برد 3-2 و حالا میریم خونه. اسپورت سنت مسی یا مسی مقدس رو تیتر کرد و در اون روزنامه تماشای نمایش مسی رو بزرگترین لذت دنیایی توصیف کرد. الموندو کلمه اکستسی رو صفحه اول برد. آیس نوشته بود چون مسی هست لیگم هنوز زنده است و اون رو به مایکل جردن تشبیه کرد. و انریکه که دوباره مسی رو بهترین بازیکن تاریخ نامید. مسی همیشه تعیین کننده است، حتی وقتی تو خونش نشسته و داره شام میخوره. در حقیقت نه مسی بلکه نیمار بود که وقت مسابقه در خونش شام میخورد. بعد از بازی تلفنش زنگ زد. مسی از رختکن بارسلونا در برنابئو پشت خط بود تا او رو در جشن سهیم کنه و بهش بگه که چه اتفاقی افتاده. خود نیمار البته میدونه چه اتفاقی افتاده. 600 کیلومتر اون طرفتر تماشا کرده بود که چطور شماره 10 بارسا رقابت قهرمانی لیگو زنده کرد و بعد پیراهنشو بالا برد.